خب بازم من اومدم. یو. خب دوستان، امروز میخوایم این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس که یه ادیت خیلی جالبه و من خودم ازش خیلی خوشم اومد. قبل از اینکه بریم سمت ادیت، لطفا این ویدیو رو لایک کنید. اگه دوست داشتید در مورد این ویدیو نظر بدید و لطفا کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. بریم برای آموزش. این ادیت هم تموم شد. امیدوارم از این ادیت خوشتون اومده باشه. اگه این ادیت رو دوست داشتید حتما این ویدیو رو لایک کنید. اگه خواستید کانال یوتیوب رو سابسکرایب بکنید که ویدیوهای جدیدم به دستتون برسه.
و تا ویدیوی بعد خداحافظ.